What's up guys؟ چطورید؟ علیرضا گلاب هستم. خیلی خوش اومد به ویدیو من. خب بچه‌ها اومدیم با یه بک استیج دیگه، دو تا از جدیدترین ماشینای ایکستریم. مرسی. اومدیم ویدیوشو بگیریم، بک استیجشو میذارم. بریم برای بک. بیارش پایین 90 درجه بذارش. She's everything I never knew I wanted. And money won't buy her happiness. Yeah, she's my kind of glamorous. Natural beauty, what it's all about. Tell something to me, can't figure it out. I never thought that I would find someone that I can't resist. This might be as close to heaven as I will ever get. I see perfection and a heart of gold. Always got my attention, beautiful soul. قرار سلام بشنیم. امیدوارم خدا بخیر. She's laid back and casual. A real homebody, it's wonderful. I never thought that I would find someone. آجا سکانس بعدی رو میخوایم آفرودش رو بگیریم. بک بده آقای بک بده. آفرین. Always got my attention, beautiful soul. بچه عرق رو ببینید، دهنم من سرویس شد. بچه سکانس آفرو داشتیم میگرفتیم، حالا برم ماشین سرویس کنم. تو این نشون بدارم میان بچه ها. خب سکانس بعدی رو شب میگیریم، یعنی عصر میگیریم که یه نمای خیلی باحالی داشته باشه. بریم استراحت بکنیم. لایک سابسکرایب بکنین حتما. دمتون گرم. خب بچه‌ها رسیدیم دیشب کارمو از دست دادیم. مشکلی پیش اومد و افتاد برای عصر. دلیل رو ما دست دادیم. حالا یه سری سکانس رو قرار صبح بگیریم. ماشین خب رفتیم تو آفرود و خیلی خاک گرفت. روش کارواش آبیشی که خود مجموعه خودشون دارن. یه نگاهی رو گفت بده روی مجموعه خودشون دارن. بردیم. من گفتم خب توی خیلی خفنیه. گفتم کفو خیس کنیم با ماشین کردی باشه و یه نوری زیرش بذارن. یه سری سکانس ها رو کامل خاموش باشه تو شب بگیریم که ماشین روشن میشه و این صفحه خیلی باحال. در ادامه کاراشو میذارم
always remember, bro. Sometimes kindness is not flirting, attention is not love, tears are not weakness, and silence is not anger.